توی این جلسه فصل اول به پایان میرسه، ولی نکات ریزی رو که قبلا بهتون نگفته بودم توی این جلسه بهتون میگم تا بتونید با دانش قبلیتون ترکیب بکنید. این جلسه دقیقاً همون جلسه‌ایه که متوجه میشید بازار رو کامل تقریبا شناختید و حالا نیاز داره به نکات ریز که توی فصل دوم کامل بهش میپردازید و فصل سوم محکم با هم دیگه قدم برمی‌داریم تا شما تبدیل به یک تریدر حرفه‌ای بشید. بچه یه موقعیت خیلی خوب گیر آوردم که مربوط میشه به جلسات گذشته و یهو یادم اومد که براتون همراه این کلاس اینم بهتون توضیح بدم. امروز دقیقاً 23 بهمن 402 هست، ساعت 5:20 روی جفت ارز کج جی پی وای. بچه اومده اینجا رو شکسته، تایم فریم دیلی اومده دقیقاً اینجا رو شکسته و رفته به سمت بالا و میخواد پول بک بزنه دیگه، درسته؟ خیلی جالب بود. اینجا رو نگاه کنید، اینجا چه اتفاقی افتاده. اینجا ما یک سقف دیگه ای داریم، خب و حالا اینجا چی؟ یه خورده این طرفترش دقیقاً این محدوده، شاید بشه گفت لیکویدیتی. شاید این چیزی که ضبط میکنم بعد از اون یعنی همراه با اون لیکویدیتی باشه که کامل متوجه شده باشید. حالا اینجا به نظرتون چه اتفاقی میفته؟ من اینجا پوزیشن گرفتم به نظرتون من اینجا پوزیشن خرید گرفتم یا پوزیشن فروش؟ اینو یک اول بهم بگید، بعد بریم وارد جلسه بشیم که توی این جلسه بچه ها چه کار میخوام بکنم. توی این جلسه چیزی که من مد نظر گرفتم اینه که آقا تمام اون مواردی که بهتون گفتم و توی همینجا پیاده بکنیم دیگه، ببینیم آقا به کدوم یعنی چه کار میخوایم بکنیم. مثلا این چند جلسه‌ای که با هم دیگه اومدیم یک حرکت صعودی ما داریم، آقا اومده یه حرکت هایی زده اومده پایین و بعد همچنان رفته بالا. اول شما بهم بگید که خب یعنی تمرینش رو بذاریم بعدا. توی اینجا بچه ها یک کف اصلی داریم دیگه و اینجا هم یک کف قویه. چرا؟ چون باعث BOS شده دیگه، یعنی اومده شکسته. پس اینجا پایین ترین کف میشه کف اصلی. من اینو بزنم و بین این های و این هایرها اینجا هم که سقفمونه دیگه، یعنی این هم میشه اینجا، یعنی محدوده رنج ماست. حالا من میام چه کار میکنم توی بررسیام که میکنم دیگه، از یک جایی که بگذره دیگه شما چشمی میتونید تشخیص بدید که آیا قیمت تو منطقه دیسکانت یا پرمیومه. میام چه کار میکنم؟ میام با استفاده از فیبو که زمانی دقیقاً توی کلاسیک کار میکردیم این فیبو رو خیلی استفاده میکردیم. حالا یه جایی استفاده میشه که ترکیبی، یعنی چون میگم استراتژی کاستومایز شده به خاطر همین یه جایی استفاده میکنیم ازش. این فیبو رو بچه‌ها، فیبو ریتریسمنت رو من یه دونه صفرش رو نگه میدارم، یه دونه نیمش رو نگه میدارم و یکش رو نگه میدارم. چرا؟ چون توی اون مناطق دیسکانت پرمیوم که بهتون گفتم، یه دونش موند، دیسکانت پرمیومی که گفتم اینجا لازم داریم. من این رنگاش هم درست بکنم، این سبزش هم خاکستری بکنیم که همه یک رنگ بشه و به این ترتیب شد. یعنی قیمتی که میخوایم بررسی کنیم میایم از این فیبو هم میتونیم استفاده بکنیم. از این فیبو من استفاده کردم. نگاه کنید بچه ها، قیمت اومده حرکت کرده نرسیده به منطقه، این منطقه چی بهش میگن اصطلاحاً؟ اینجا رو بهش میگن دیسکانت دیگه. توی منطقه گران فروشی همچنان هست و قیمت بعدش رفته بالا. من تو جلسه دیسکانت پرمیوم گفته بودم که صرفاً اینطوری نیستش که حتما باید بیاد تو منطقه ارزون فروشی یعنی دیسکانت ما و بعد ما بخوایم خریدار رو انجام بدیم اگر تو روند صعودی باشه. دقیقاً اینجا مثالش آوردم که همیشه نگید که چرا این اتفاق افتاد یا چرا اون اتفاق نیفتاد. من اگر باشم خیلی کم توی این موارد خرید میکنم اگر روند صعودی باشه، یعنی تو این نمودار من سعی میکنم قیمت بیاد اینجاها تو مناطق دیسکانت باشه تا پرمیوم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه علاوه بر اینکه استاپ هم کمتره
میتونم سود بیشتری هم داشته باشم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اون مثل یک فنری هست که اینجوری جمعش کردیم و بعد پرش میکنه. اگر شما این فنره رو کم فشار بدید جهشش هم کم هست، ولی اگر زیاد فشار بدید امکان اینکه خیلی جهش بکنه زیاده دیگه. پس من سعی میکنم توی اون موارد، یعنی توی اون مناطق حتما ترید بکنم. خب حالا این که اومده اینجا و بعد قیمت رفته به سمت بالا، حالا اینجا هم اصطلاحاً BOS زده، من اینجا هم BOS رو بکشم و این BOS اینجا تکست هم بزنیم BOS و قیمت هم بکنیم تاپ و اوکی. خب آقا این BOS اومده برای من زده و من مجددا این BOS هم اومده اینجا زده دیگه، یعنی من میگم که آقا این BOS یعنی ادامه روند صعودی من. پس من همچنان دیدگاه صعودیه. قیمت اومده اینجا یه دونه چنج زده، یه دونه BOS دیگه تشکیل داده، پس اینجا شده کف قوی ما و اینجا کف اصلی ما. من اینو شیفت میکنم به این قله بالایی میارم، چون بین این قله و این قله پایین ترینش میشد کف اصلی و بالاترینش هم محدوده رنج ما. خب حالا مجددا من میام دوباره یک فیبو دیگه رسم میکنم از این منطقه تا این منطقه. حالا چه اتفاقی افتاده؟ قیمت دقیقاً توی دیسکانت منه، یعنی تو اون مناطقی که من جذبش میشم، یعنی اونجا دیگه خیلی هیجان انگیزه برای معامله کردنش. قیمت اومده اینجا توی مناطق دیسکانت و من اینجاها سعی میکنم وارد معامله بشم، یا سعی میکنم میگم که آقا بذار اون حرکت پولبکش رو بزنه، یعنی اون حرکت ساب استراکچرش رو بزنه بیاد پایین و بعد اونجا میگیرم. حالا من اینجا وارد معامله میشم و قیمت میره به سمت بالا. حالا یه نکته دیگه هست که اینجا قیمت میاد به صورت ساب استراکچر میاد پایین، اینجا رو میشکنه و بعد میاد یک ساب میزنه. چرا با ساب شد؟ به خاطر اینکه اینجا برای من چنج رو تشکیل داد دیگه، یعنی اینجا شد چنج آف کارکتر من اینجا هم بزنم وارد کنم چنج آف کارکتر من و اینم داون بکنم باتم بکنم. این شد CH من دیگه. پس من اینجا مجددا باید به دنبال نواحی چی باشم؟ باز اینجا من میام نواحی دیسکامپرمیوم میشم دیگه. پس اینجا باز برای من جذاب هست، یعنی دقت میکنم که بیاد اینجا. حالا یک سری از مناطق عرض و تقاضا و اوردر بلاک هستش که تو جلسه، یعنی تو فصل دوم بهتون میگم، اینا باید ملکه ذهنتون باشه که بعد اونجا اومدیم باز نگید که آقا چرا از اوردر بلاک مثلا یک پریدی رفتی اوردر بلاک 3 گرفتی. اینا دقیقا همین داستانه. خب بعد میام از اینجا یه چنجی برای من میزنه و میاد سابشو میزنه، ماینرشو میزنه و بعد این سوینگرم به من تشکیل میده. پس چیزایی که بهتون گفتم و از روندها، از کفا و سقف‌های ماژور و مینور که اینجا بود که فهمیدیم که آقا کف و سقف ماژور و مینور از کف و سقف قوی و ضعیف و حمایت شده داره تبعیت میکنه. پس یک آموزشی که گذاشته بودم، تا زمانی که اینو شما نفهمیده بودید نمیدونستید چرا این اتفاق افتاده و برای خیلیاتون گنگ بود. اینجا کامل متوجه شدید. و دیسکامپرمیوم ها و مولتی تایم ها دیگه، یعنی تمام فصل 1 رو تقریبا اومدیم اینجا با همدیگه یک دوری کردیم. بریم داخل لایو بازار هم یک ببینیم چه اتفاقی افتاده که فصل اول رو تموم بکنیم. اگر هم موقعیتی بود ترید هم با همدیگه بزنیم تا فصل دوم که با قدرت ادامه بدیم. بچه این نکته هم نگفته بودم، دقیقاً کد جی پی وای روی 110 726 هست. اینو برای خودتون یادداشت بکنید که جلسه بعدی ببینیم چی شد و بررسی و تحلیل هم حتما با هم دیگه انجام بدیم.